امشب در 24 روم میزبان دور پنجم مذاکرات ایران و آمریکا در روز جمعه. همزمان با افزایش تلاش‌های تهران برای متقاعد کردن واشنگتن، پزشکیان هم قراره به مسقط بره. تحرکات نظامی اسرائیل برای حمله احتمالی به تأسیسات هسته ایران. CNN میگه کاهش شانس توافق تهران و واشنگتن احتمال وقوع حمله رو بیشتر کرده. محکومیت جهانی در پی تشدید حملات اسرائیل به نوار غزه. بریتانیا، کانادا و فرانسه میگن در برابر اقدامات دولت نتانیاهو بی تفاوت نخواهند ماند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزیر خارجه عمان میگه دور پنجم مذاکرات آمریکا و جمهوری اسلامی جمعه همین هفته در روم برگزار میشه. همزمان معاون سیاسی دفتر مسعود پزشکیان هم خبر داده رئیس جمهوری ایران به دعوت سلطان عمان به مسقط میره. منابع دیپلماتیک به ایران اینترنشنال گفتن با تاکید واشنگتن مبنی بر غنیسازی صرف در مذاکرات با جمهوری اسلامی، مقامات حکومت ایران از میانجیگران عمانی درخواست کردند آمریکا رو متقاعد کنند تا این خواسته رو تعدیل کنه. با اینکه ساعتی پیش واشنگتن پست نوشته تهران تمایل زیادی داره که مذاکرات به نتیجه برسه، اما وزیر خارجه ایران تاکید کرده پاسخ درخواست‌های غیر منطقی قبلا داده شده و غنیسازی چه با توافق چه بی توافق ادامه پیدا میکنه. آرش علایی از کنگره آمریکا و سمیرا قرایی از وزارت خارجه با ما هستند. با سمیرا شروع میکنم. دست کم حالا میدونیم که مذاکرات دوباره از سر گرفته خواهد شد همین جمعه در روم. همینطوره. وزارت خارجه جمهوری اسلامی هم فرداد این خبر رو تایید کرد. البوسعیدی وزیر خارجه عمان در ابتدای این خبر رو داد که قرار هست جمعه مذاکرات برگزار بشه. پیشتر شنیده بودیم به نقل از منابع آگاه خود آقای عراقچی‌ها هم دیروز تایید کرده بودند که چنین پیشنهادی رو دریافت کردند و گفتند که باید روش فکر بکنند. الان میدونیم که روز جمعه مذاکرات اتفاق خواهد افتاد و میدونیم که تمامی خواسته های ایالات متحده خلاصه شده به یک جمله یا به یک خواسته بسیار ساده، این که حق غنیسازی رو جمهوری اسلامی در خاک خودش نخواهد داشت. حق این که انرژی هسته‌ای داشته باشه، از اون بخواد تولید برق بکنه داره و برای این کار میتونه اورانیوم غنیسازی شده وارد بکنه. از سمت جمهوری اسلامی هم در این 3-4 روز گذشته صحبت‌های فراوانی شنیدیم راجع به همین حق غنیسازی. وزارت خارجه جمهوری اسلامی در بیانیه‌ای که منتشر کردن و تایید کردند مذاکرات روز جمعه رو در همونجا گفتن که برای پیگیری حق ملت ایران در امر غنیسازی به روم خواهیم رفت. یعنی همچنان پیگیر این هستن که بتونن غنیسازی رو در داخل ایران انجام بدن. این که چه اتفاقاتی بین جمهوری اسلامی و ایالات متحده افتاد که روز جمعه نهایی شد رو نمیدونیم، ولی میدونیم که از سمت جمهوری اسلامی کانال‌هایی زده شد به کشور عمان، تلاش کردند که از عمان بخواند که کاری بکنه که ایالات متحده از خواسته خودش کوتاه بیاد. اتفاقی که میدونیم نخواهد افتاد، ولی اینکه چه سازوکاری الان وجود داره و قرار هست که برای روز جمعه پیرامون چه مسائلی صحبت بکنن، چه راهکار میانی عمان پیشنهاد داده که الان این مذاکرات فعلا برقرار هست و اتفاق خواهد افتاد، اینها هیچ کدوم بر ما روشن نیست. اما در این حال تلاش‌های جمهوری اسلامی برای اینکه عمان کمکش بکنه از سمت آقای پزشکیان هم این تلاش‌ها پیگیری شده گذاشته از وزارت خارجه جمهوری اسلامی. و از طرفی صحبت آقای عراقچی رو هم اگر امروز نگاه بکنیم در شبکه اجتماعی ایکس، چیزهایی که نوشته خیلی خطاب به ملت‌ها و به دولت‌های منطقه است و اینکه خواستار این شده که با هم یک اتحاد منطقه‌ای تشکیل بدن، از اون اتحادهای منحصر به فرد خودشون خارج بشن، از اون انحصار اونها رو درآورند. در واقع داره از کشورهای منطقه میخواد که کمکی بکنند جمهوری اسلامی رو در چنین وضعیتی. این آخرین اخباری هست که داریم در رابطه با CNN هم گزارش اختصاصی که وجود داره روز گذشته منتشر شد و خبر از این داره که اسرائیل در شرایط فعلی تصمیم داره که اگر که مذاکرات به جایی نرسه به جمهوری اسلامی حمله بکنه. مقام‌های آگاه آمریکایی گفتن اطلاعاتی دارند که تحرکات نظامی رو نشون میده در اسرائیل که این کشور داره خودش رو آماده میکنه برای حمله به تأسیسات هسته جمهوری اسلامی، در حالیه که ما چند هفته پیش یک خبر اختصاصی داشتیم از سمت نیویورک تایمز که میگفت که آقای ترامپ گفته که این حمله رو انجام ندن. بعدتر از خود آقای ترامپ پرسیدند، رد نکرد اون گزارش رو، ولی
گفت که فعلا عجله‌ای در کار نیست و میخواد راه دیپلماسی رو پیش بگیره و الان این تحرکات اسرائیل در خور توجه است با توجه به اون خبر. اما اسرائیل در تمامی این سالها، دهه‌ها همواره آمادگی مشخصا نیروهای هوایی خودش رو حفظ کرده برای اینکه بخواد به تاسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی حمله بکنه. آقای نتانیاهو هم دقایقی پیش صحبت کرده، فرداد میگه اگر که ایالات متحده بتونه با جمهوری اسلامی به یک توافق برسه که در اون جمهوری اسلامی غنی‌سازی نکنه خیلی هم خوب، ما ازش استقبال میکنیم، ولی حق دفاع رو برای خودمون محفوظ میدونیم. آرش، در کنگره هم باز هم آقای مارکو روبیو در مورد ایران حرف زده، چه جزئیات جدیدی داده؟ ببین، روز دومی است که مارکو روبیو میاد به کنگره آمریکا. روز نخست آمد به سنا کمیته روابط خارجی، امروز رفت به مجلس نمایندگان کمیته روابط خارجی. قبل از اینکه به داستان‌های ایران بپردازم، داستانی است که در مورد آقای روبیو وجود داشته است در 2 روز گذشته، این است که این جلساتی که حالا ما بهش میگیم جلسات استماع یا شنود که در 2 روز گذشته صورت گرفته است، شامل یک سری مشاجرات و بگو مگوهای بسیار جدی بوده است بین آقای روبیو و بیشتر نمایندگان دموکرات که الان اگر سوشال میدیا رو باز کنید، به خصوص تیک تاک، بعضیاشون میلیون ها بلکه 10 میلیون ویو دارد. دلیل اصلیش هم بعضی از جمهوری خواهان میگویند که از وقتی آقای ترامپ گفته است مارکو روبیو میتواند جانشین من باشد در دوره بعدی ریاست جمهوری، الان دموکرات ها همه نشانه گرفته بودن ایشون رو و ایشون در یک سری مشاجراتی که ایشون نه عصبانی به نظر می رسید، خیلی سریع جواب میداد و بعدم به نوعی خیلی از این حرفهای دموکرات ها رو به خودشون برمیگردون. در یکی دو مورد من خودم هم پشت در بودم، دیدم نمایندگان دموکرات با عصبانیت خارج شدن از جلسه، آمدن بیرون. بنابراین این جلسات 2 روزه مارکو روبیو به شدت تحت توجه ماگا قرار گرفته است، جنبش میک امریکا گریت اگین تو سوشال میدیا، و پیشنهاد میکنم اگه وقت دارید برید بعضی از بخشاش رو ببینید. صحبت‌هایی که امروز آقای مارکو روبیو انجام داد، بخش عمده‌ایش راجع به مسئله سوریه بود. روز گذشته در مورد ایران پرسیدن خیلی از سناتورهای جمهوری خواه، سوالات زیادی داشتن. آقای روبیو آب پاکی ریخت دستشون، خیال همشون رو راحت کرد. غنی‌سازی در داخل خاک جمهوری اسلامی نخواهد بود، یا حداقل توافقی که شامل همچین داستانی باشد دولت ترامپ زیر بارش نخواهد رفت. تحریم‌های غیر هسته‌ای باقی خواهد ماند، تحریم‌های حقوق بشری باقی خواهد ماند. مسائل مربوط به اون چیزی که دولت ترامپ میگوید گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی در منطقه اونها هنوز زیر ذره‌بین خواهد بود، موشک‌های بالستیک زیر ذره‌بین خواهد بود، جدا از این داستان مسئله اتمی. ولی امروز در کنگره وقتی در مجلس از ایشون سوال می‌کردن، بیشتر سوالات نمایندگان جمهوری خواه راجع به سوریه بود. آقای روبیو هم توضیح داد و گفت اگر دولت ترامپ سریع عمل نمی‌کرد و تحریم‌ها را علیه سوریه برنمی‌داشت، این کشور الان با فشارهای اقتصادی بسیار زیادی روبروست و ایشون گفت تا 1 ماه دیگه وارد جنگ داخلی میشد و اگر این اتفاق میافتاد، آقای روبیو گفت راه باز میشد برای جمهوری اسلامی و سپاه قدس که اونجا دوباره بتونن نفوذ بکنن. بنابراین ایشون گفت یکی از دلایلی که باعث شد تحریم‌های علیه سوریه رو دولت ترامپ خیلی سریع بردارد این است که نمیخواست ببینه دولت جمهوری اسلامی دوباره نفوذش رو در سوریه گسترش میده. و بعدم بخشی دیگر برمیگشت به نماینده دموکرات براد شرمن از ایالت کالیفرنیا. آقای براد شرمن خب بسیار مخالف جمهوری اسلامی است در هر مسئله‌ای که در مورد حقوق بشر باشد، در مورد قانون مهسا ایشون بسیار فعال بودند. ولی جالبیش این است که حتی وقتی دموکرات‌ها همسو هستند در بعضی از سیاست‌ها با دولت جمهوری خواه ترامپ، به شدت وارد بگو مگو می‌شوند و الان هم یک بخشایی از صحبت‌های آقای براد شرمن با مارکو روبیو رو گوش کنید تا خودتون قضاوت کنید. With regard to Iran, در مورد ایران میتونید به ما اطمینان بدید که that you will continue sanctions on Iran until they verifiably agree to abandon all enrichment. That's a yes or no question. No, it's not. بله یا نه؟ Well, can you give me a yes or no, or should I go on to the next We question? believe that Iran should not be allowed to enrich uranium. Correct. من بر این باور هستم که You believe that we believe that an acceptable deal with Iran is one in which they cannot enrich, because if they can enrich, they can weaponize. I know why we don't want. I asked you, will we continue the sanctions until they verifiably agree to get rid of the شما نباید از ما نگران باشید. دولت قبلیه که باید به شما رو نگران میکرد. من وقتم از شما پس میگیرم. شما سوال من جواب نمیدید.
و آقای شرمن در واقع منظورش از این سوال این بود که اگر دولت ترامپ به توافق بینابین به جمهوری اسلامی برسه آیا حاضر است تحریم‌ها رو اجرا نکنه علیه دولت جمهوری اسلامی. آقای مارکو روبیو پاسخ ایشون رو داد، گفت به عنوان یه دموکرات شما باید دولت قبلی که آقای بایدن بود نگران می‌بودی این حرفا رو می‌زدی. آقای شرمن شما در 4 سال دولت بایدن که هیچ کدوم از تحریم‌ها رو دولت بایدن اجرا نکرد علیه جمهوری اسلامی چرا نمی‌دی این حرفا رو بزنی؟ و آقای روبیو بهش گفت شما از دولت ترامپ نگران نباش، دولت ترامپ که اتفاقاً تحریم‌ها رو علیه جمهوری اسلامی اجرا می‌کنه. اما نکته این است که بازم میگویم در این شرایط بسیار پرتنش و در شرایطی که الان آقای روبیو به نوعی جانشین آقای ترامپ حساب می شود، حتی دموکرات هایی که از لحاظ سیاسی با ایشون در یک خط بودن در طول 2 روز گذشته به شدت به مارکو روبیو حمله کردن و مارکو روبیو هم به نظر میاد به خوبی تونست از خودش دفاع کنه. ممنونم از هر دو شما. آرش علایی در کنگره و سمیرا قرایی از وزارت خارجه. همونطور که اشاره شد امروز مارکو روبیو در جلسه با اعضای کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان آمریکا درباره سیاست‌های واشنگتن در قبال جمهوری اسلامی صحبت کرد. او در پاسخ به سوال جرد موسکوویتس از اعضای دموکرات این کمیته تاکید کرد دولت ترامپ مخالف غنیسازی ایران و هر توافقی با تهران به اطلاع کنگره هم میرسه. I want to talk about Iran for a second. Okay. میخوام درباره ایران صحبت کنم و عمیقاً نگران ادبیاتی هستم که از جناح انزواگرای حزب میشنویم و از سوی دیگر جای تأسفه که به نظر میرسه که دولت ترامپ، پرزیدنت ترامپ به نظر میرسه که برخوردش با کانادا، گرینلند، دانمارک یه خورده سخت‌تره تا در قبال ایران. سختگیریش در برابر اتحادیه اروپا به عنوان مثال بیشتره در برابر آیت الله های ایران. میدونم که شما نمیتونید تضمین کنید که پرزیدنت ترامپ چه کار بکنه یا نکنه، ولی آیا میتونید تضمین کنید که هیچ توافق رو امضا نکنه که به موجب اون ایران بتونه غنیسازی رو حفظ کنه؟ سوال شما پاسخش اینه که پرزیدنت ترامپ خیلی روشن گفته که ایران هرگز سلاح هسته‌ای نخواهد داشت و همین آخر هفته گذشته شنیدیم از جناب سفیر ویتکاف که اگر شما هر قابلیت غنیسازی داشته باشید تنها یک قدم با قابلیت تسلیحاتی فاصله دارین. طبیعتا این دقیقاً مشکلی است که اصلا ما برجام داشتیم، در واقع قابلیت‌های غنیسازی رو در کنار قابلیت‌های ساخت موشک بالستیک حفظ می‌کرد. بنابراین چیزی که میخوام بهش برسم اینه که بازیگران زیادی در این عرصه هستن. آیا شما توصیه‌تون اینه اگر پرزیدنت ترامپ از شما بپرسه، به فرضی که از شما بپرسه، آیا به او توصیه خواهید کرد که توافقی رو امضا نکنه که قابلیت غنیسازی ایران حفظ بشه؟ نیاز نداره به این توصیه از جانب من اصلا. بنابراین در گفتگوهایی که شما با معاون رئیس جمهور ونس داشتید آیا او هم بر این باور هست؟ من نمیتونم محتوای گفتگوهامون رو فاش کنم، ولی میتونم به شما بگم که در سیاست خارجی معاون رئیس جمهور کاملا با پرزیدنت ترامپ همسوس. یعنی موضعش همینه. بله، موضعش اینه که نباید غنیسازی کنن. اگر که قابلیت غنیسازی داشته باشن میتونن بهش به صلاح برسن و همه در دولت آمریکا بر همین باور هستن. آقای ویتکاف چی؟ آیا ایشون هم بر این باوره که ایران نباید هیچ قابلیت غنیسازی داشته باشه؟ بله، در مصاحبه‌های عمومی همین هفته گذشته هم گفته. آلن ایر، پژوهشگر ارشد دیپلماسی در مؤسسه خاورمیانه از واشنگتن دی سی با ماست. آقای ایر، همین حرفایی که در کنگره زده شد، حرفای خامنه‌ای پیشتر، حرفای دیگر مقامات جمهوری اسلامی، به نظر میرسه که غنیسازی برای اونها خط قرمزه و شاید تا اندازه همین غنیسازی داره تبدیل به پاشنه آشیل این مذاکرات میشه. اما در عین حال میبینیم که طرف ایرانی و طرف آمریکایی 48 ساعت از الان قراره برن در روم و دوباره مذاکره بکنن. آیا این به نظر شما نشون میده که ممکنه طرف ایرانی حاضر باشه حتی غنیسازی رو هم به طور کامل در مذاکرات مورد بحث قرار بده، کنار بذاره، یا طرف آمریکایی کمی امتیاز بده در این باره؟ نه، فکر نمی کنم که دوره پنجم مذاکرات که پس فردا اتفاق خواهد افتاد نشانه این است که هر طرف از خط شیطون پایین آمد یا نه. فکر نمی کنم که هر دو طرف ترجیح میدن که این مذاکرات ادامه پیدا کنند و با این حال معلوم و مسلم است که یک تضادی هست بین خط قرمز آمریکا، یعنی عدم غنیسازی در خاک ایران، و خط قرمز ایران، یعنی ادامه حق مسلم غنیسازی به اصطلاحشون در خاک ایران است.
ولی من خوشبینم که آخر عاقبت تصمیم گرفتن که بیشتر سعی کنند که به توافق برسند. خیلی کشورهای محدودی هستند که برنامه غنیسازی داخلی دارن و برنامه نظامی هسته‌ای ندارن. آیا اون موقع که شما در دستگاه دیپلماسی آمریکایی با طرف ایرانی مذاکره می‌کردید، در داخل تیم خودتون هیچ وقت بحث سر این شده بود که این اصل غنیسازی رو هم مورد مذاکره بذارید؟ یعنی دولت اوباما سعی کرده که ایران غنیسازی نکنه. یعنی ایران در اون وقت ادعا کرده که حق NPT شامل حق غنیسازی در خاک ایران داشت است. ولی ما گفتیم نه، NPT اصلا هیچی راجع به حق غنیسازی قید نمیکنه. ولی آخر و عاقبت در این مورد ایران برد و به اصطلاح حق غنیسازی در خاک ایران رو حفظ کرده. ولی ما تصمیم گرفتیم اون وقت که به جای رد حق غنیسازی در خاک ایران یک نظام شدید راستی آزمایی در خاک ایران انجام بدیم با کمک آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و این با ایران مقبول بود چون ایشون اصرار کردند و همین الان اصرار میکنند که راضی‌اند شفافیت بیشتری به دنیا بدن تا ثابت کنند که برنامه مسالمت آمیز هستی دارند. ولی واقعا اگر طرف آمریکایی بتونه ایران رو متقاعد کنه که غنیسازی رو به طور کامل کنار بذاره، دیگه برای همیشه و کامل جامعه جهانی در مورد نیت برنامه هسته ایران خیالش راحت میشه، نه؟ یعنی آسون تره. یعنی ببین، یعنی اصل مطلب این است که ما دیر کردیم. یعنی قبل از 2003 اون وقت که مسلط شدن ایران بر علم غنیسازی، قبل از اون اگر میتونستیم به توافق برسیم با ایران در مورد برنامه هسته‌ایشون بهتر بود، چون در اون وقت امکان غنیسازی که نداشته. ولی بعد از تقریبا 2003 که ایران علم و دانش غنیسازی گرفت و یاد گرفت، بعد از اون موضوع شد به امکان غنیسازی تا نیت و اراده. الان که ایران دانش غنیسازی رو داره، از بین بردن اون که بعید میدونه. بله علمش رو دارن و خواهند داشت. ولی شما درست فرمودین. یعنی اگر میتونیم تمام برنامه هستی ایران و سانتریفیوژ ها رو برچیده بشند، بله یعنی خیالمون راحت تر میشه. ولی تا اونجایی که من میدونم، با سابقه که من دارم از ایران، بعید میدونم که ایران قبول کنه تا این حق غنیسازی رو از اون صرف نظر کند. ممنونم از شما النر، پژوهشگر ارشد دیپلماسی در مؤسسه خاورمیانه از واشنگتن دی سی با ما. در ایران هم اسماعیل کوثری عضو کمیسیون امنیت ملی مجلس گفته از ابتدا مشخصه که مذاکره تهران و واشنگتن به هیچ وجه به نتیجه نمیرسه، چرا که به گفته او فاصله درخواست آمریکا با خطوط قرمزی که رهبر جمهوری اسلامی ترسیم کرده خیلی زیاده. او تاکید کرده که با توجه به توانایی جمهوری اسلامی تولید بمب اتم راحته، اما تهران نمیخواد به سمت سلاح هسته‌ای بره چون رهبر جمهوری اسلامی اون رو ممنوع کرده. جابر رجبی تحلیلگر سیاسی هم به ما پیوسته. آقای رجبی، به نظر به لحظات بسیار حساسی رسیدیم. حرفای خامنه‌ای دست کم در ظاهر نشان از این داره که او چندان امیدی به نتیجه مذاکرات نبسته. چطور می‌بینید تصویر رو در روزهای پیش رو؟ درود بیکران. البته خامنه‌ای که اینو میگه برای اینکه خب خامنه‌ای میخواد بگه که اون هویت آمریکا ستیزیش یا اون عدم اطمینان به آمریکا رو هنوز داره حفظ میکنه. البته آخرش یه جمله گفتش که معلوم نیست چی میشه، یعنی بازی در فرار برای خودش میذاره. اما آقای فرزاد فضا چه شکلیه؟ ببینید یک اشتباهی که داره پیش میاد اینه که موضوع مذاکرات در جزئیات گم میشه. موضوع مذاکرات چیه؟ طرف مقابل میخواهد که امنیت منطقه، امنیت جهانی به خاطر سلاح هسته‌ای جمهوری اسلامی و کارهای جمهوری اسلامی تامین بشه.
طرف مقابل جمهوری اسلامی بعضی فکر کنن که خب نه، جمهوری اسلامی میخواد مذاکره کنه که به یک چیزی بگیره که ایران بهتر بشه. نه، موضوع جمهوری اسلامی حفظ جمهوری اسلامی، حفظ بقای جمهوری اسلامی. خب در دکترین علی خامنه‌ای حفظ بقای جمهوری اسلامی اون رو در سلاح هسته‌ای میمونه، در موضوع هسته‌ای میبینه. در موضوع هسته‌ای دو تا نکته براش مهمه. غنیسازی ببینید ناکنه همون برجام، خب طرف مقابلم این چیز رو امتحان رو کرده دیگه، در همون برجام 3 و خورده ای 3 و 7 اینها که انجام دادن به سرعت رفت بالا. الان حدود 10 ساله که این همه میلیاردها دلار خرج شده. خب واقعا انرژی هسته‌ای که نتونسته حالا مثلا برقی رو درست بکنه، کار درست کنه، ماهیت نظامیش مشخصه. جمهوری اسلامی هم میداند که طرف مقابل میدوند که این ماهیتشه، اما خود جمهوری اسلامیه که الان تو اون مرحله میشه گفتش که یک تردید بزرگه. آیا امنیت و ثبات خودش یعنی بقای خودش رو با موضوع سلاح هسته‌ای گره بزنه، یا اینه که نه، یک عقب نشینی به قول علی خامنه‌ای تاکتیکی بکنه، یک مقداری بازی رو عقب برگردونه تا دوباره بازسازی بکنه؟ یک مقدار نیست آقای رجبی، تاکتیکی نیستش، بحث سر غنیسازیه که خیلی نکته حساسیه برای تهران. فکر می‌کنید حاضر باشن کنار بذارن؟ آخه آقای فرداد، شما یه مسئلهش اینه که علی خامنه‌ای فکر میکنه که میتونه بره سراغ مخفی کاری. تاکتیکی اینه که میگه که عقب بندازیم. ببینید او میخواهد که شرایط رو به یک خوابالودگی تبدیل کنه. فکر نمی‌کنید اون بازی تموم شده دیگه؟ نه هنوز داره همون دست باخته رو بازی میکنه. شما نگاه بکنید هنوز هم علی خامنه‌ای داره همون باخته رو میبره جلو، بکشه جلو بیاره عقب. این اشتباهی که دوباره علی خامنه‌ای داره میکنه و جمهوری اسلامی فکر میکنه که میتونه این بازی رو ببره جلو، ولی من گمان میکنم در اون لحظه حساس اون چیزی که مهمتر از اون هسته، اون عدد غنیسازی، اون نظارت پذیرفتنشه. چون باید علی خامنه‌ای قبول بکنه که اون نظارت‌های بی حد و مرز باشه. این اگر نظارت‌ها پیش بیاد دیگه مخفی کاری هم نمیتونه بکنه. اما در انتها من اینجوری که روزهای آتی رو میبینم، خامنه‌ای جام زهر رو برای غنیسازی نخواهد نوشید، چون فکر میکنه که اگر این سنگر خراب بشه دیگه از بین میره. ولی شاید برای اینی که مثلا بخواهد یک فرصتی ایجاد بشه، مدلی مثل برجام رو بپذیره و من فکر نمی‌کنم این مذاکرات واقعا به نتیجه برسه، چون علی خامنه‌ای دوباره داره دست باخته رو بازی میکنه، میخواد وقت بگیره، دوباره بخواد بره تو جزئیات و این به نتیجه نمیرسه. احتمال رویارویی رو چقدر جدی می‌بینید؟ حرفای نتانیاهو همین 1 ساعت پیش آمد که امیدواره که غنیسازی کامل در ایران متوقف بشه، اما آماده دفاع از اسرائیل هم به گفته او هست. این در کنار گزارش CNN که میگه اسرائیلی‌ها دارن خودشونو برای حمله آماده میکنن. آی فرداد، خیلی از تحلیلگرا که میگن آمریکا اسرائیل رو ول کرده، رها کرده، من اون موقع هم گفتم من دیدم این شکلیه که یک تقسیم کاری شده در کل جامعه جهانی، حتی اروپاش هم همینه. شاید اون داره مسیرهای دیگر رو میره. آمریکا دست اسرائیل باز خواهد گذاشت، اما از اون ور با جمهوری اسلامی صحبت میکنه برای اینکه آمریکا خودش رو به دورتر از ماجرای نظامی نگه داره تا کشورهای منطقه وارد نشد. من گمان میکنم اگر جمهوری اسلامی اون جام زهر رو ننوشه، نتانیاهو شخصیتی است که جمهوری اسلامی رو غافلگیر بکنه، نه با زدن مکانهای هسته‌ای. من فکر می‌کنم پلن‌های دیگه‌ای هست. دلیلش اینه که شناخت اسرائیل از جمهوری اسلامی از سیاستمداری آمریکا بیشتره و اسرائیل اگر احساس بکنه که این فضا، این مذاکرات، این وقت خریدن میتونه به بازسازی تشکیلاتی جمهوری اسلامی تو همه ابعاد برسه، من حمله به اسرائیل به جمهوری اسلامی رو البته در اشکال مختلفی بسیار نزدیک میدونم. ممنونم از شما. جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی. همینطور که به آقای رجبی هم گفتم، منابع اطلاعاتی آمریکا به شبکه CNN گفتن اسرائیل برای حمله احتمالی به تأسیسات هسته‌ای ایران آماده میشه. مقامات آمریکایی گفتن این اقدام میتونه روابط اسرائیل با دولت ترامپ رو تیره کرده و خطر یک درگیری گسترده در منطقه رو افزایش بده. با این حال بنا به این گزارش هنوز تصمیم نهایی از سوی رهبران اسرائیل گرفته نشده و اختلاف نظرهایی در دولت آمریکا هم درباره احتمال این حمله وجود داره. CNN به نقل از منابعش نوشته چشمانداز دستیابی به توافق میان آمریکا و جمهوری اسلامی بدون توقف کامل غنیسازی اورانیوم احتمال وقوع حمله رو بیشتر میکنه.
بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل هم دقایق پیش با بیان اینکه تهدید جمهوری اسلامی برای کشورش ادامه داره گفت اسرائیل از توافقی که مانع غنیسازی اورانیوم بشه استقبال میکنه، اما حق دفاع از خودش رو در برابر تهران محفوظ میداره. ما به توانایی‌های پدافند هوایی ایران و زیرساخت‌های حیاتی دیگر آنها آسیب وارد کرده‌ایم، اما می‌خواهم همچنان بگویم ایران تهدیدی بسیار جدی برای اسرائیل است. اسرائیل در هماهنگی کامل با ایالات متحده است و رایزنی‌ها با واشنگتن به طور دائم ادامه دارد. ما امیدواریم بتوان به توافقی دست یافت که مانع از دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای شود. اسرائیل از توافقی که مانع غنیسازی اورانیوم از سوی حکومت ایران شود استقبال می‌کند. اما در هر صورت اسرائیل حق دفاع از خود را در برابر حکومتی که این کشور را به نابودی تهدید می‌کند محفوظ می‌داند. خبرنگارمون اردوان روزبه از استودیو ما در واشنگتن به ما پیوسته. اردوان، حرفای اخیر آقای نتانیاهو تقریباً یک جورهایی حالا غیر مستقیم تایید همون گزارش CNN به نظر میاد. قطعا همینه، به دلیل اینکه نتانیاهو در همین صحبت‌های خودش به نکته مهم دیگری هم اشاره کرده، اون به توانایی اسرائیل برای زدن مناطق حساس در جمهوری اسلامی اشاره کرده. گفته که ما پیش از این مراکز پدافند هوایی جمهوری اسلامی رو از بین بردیم و تلویحاً اشاره کرده که در وضعیت مناسبی قرار دارن اگر بخوان عملیاتی رو انجام بدن و همچنین اشاره به این که به توافقی که منتهی بشه به این که فعالیت هسته‌ای جمهوری اسلامی از بین بره رو استقبال میکنن. اما باز هم به این تاکید با اشاره به صحبت‌های روز شنبه علی خامنه‌ای که دوباره از بین رفتن اسرائیل رو تاکید کرده، میگه که دشمنی که در هر حال داره دشمنی میکنه این حق رو برای ما قائل میشه و در واقع این حق رو برای ما باقی میذاره که ارزم لازم باشه در مقابل این تهدیدها از خودمون بخوایم دفاع کنیم. گزارش CNN به چند نکته اساسی داره اشاره میکنه، از جمله این که به هر حال منابع اطلاعاتی آمریکایی اولین بار این مسئله رو دارن مطرح میکنن و در واقع ترددها یا تغییرات عملیاتی و ژئوپلیتیکی در تغییرات استراتژیکی در اون منطقه، در اون ژئوپلیتیک حساس داره اتفاق میفته، اونا رو حساس کرده که چنین اتفاقی دور نیستش. اما گزارش بلومبرگ کمی جلوتر رفته. بلومبرگ در این گزارش میگه که وقتی که منابع آمریکایی راجع به چنین چیزی صحبت میکنن میتونه این مسئله بعید نباشه که اونها از چنین تهدیدی به عنوان اهرم فشار در مذاکرات بخوان استفاده کنن. مذاکراتی که 4 دور اون پیش رفته و هنوز به معنای واقعی کلمه اطلاعات درستی یا نتیجه درستی رو نمیتونیم ببینیم ازش از طرف علی خامنه‌ای. عملا دوباره برگشته به همون صحبت‌های اول خودش، تهدید و دوری از مذاکره و عدم نتیجه. و از طرف آمریکایی‌ها هم با این وقت و زمانی که گذاشته شده تا کنون در نهایت جوابی رو امروز از عباس عراقچی دارن میشنون که مطمئن نیستن اصلا بخوان در دور 5 مذاکرات شرکت بکنن یا نه. حالا بلومبرگ داره میگه که این ابزار بسیار خوبیه که آمریکایی‌ها بخوان جمهوری اسلامی رو وادار بکنن که به میز مذاکره برگرده. اگرچه شاید به قول بلومبرگ میگه آمارها نشان دهنده اینه که حد اکثر ممکنه 20% احتمال جنگ وجود داشته باشه، اما این 20% خودش نکته بسیار کلیدی و مهمی خواهد بود که میتونه مکانیزم رو در محاسباتی که امروز داره مطرح میشه و حرف‌هایی که از داخل ایران بیرون میاد در ارتباط مذاکره میتونه مسیر مذاکرات رو تغییر بده. در نهایت اینم باید در نظر داشته باشیم که هر گونه گفتگوهای این چنینی عملاً بازار شکننده خاورمیانه رو به خصوص در زمینه نفت کاملاً تغییر میده. به محض اینکه این اطلاعات منتشر شده و احتمال خطر جنگ افزایش پیدا کرده، قیمت نفت 1.4% افزایش پیدا کرده. چنین چیزی نشون میده که وضعیت موجود در عین حالی که اسرائیلی‌ها آماده هر گونه عملیاتی اعلام میکنن هستن، این شانس رو این تهدید به ایالات متحده آمریکا خواهد داد که بتونه در میز مذاکره قدرت بیشتری به خرج بده و جمهوری اسلامی رو وادار بکنه به ورود برای یک توافق. اگرچه برخی از رسانه‌ها مثل رویترز تاکید میکنن که مهلت 60 روزه‌ای که پیش از این آقای ترامپ تعیین کرده بود برای جمهوری اسلامی عملاً ازش گذشته و هنوز هیچ عکس‌العمل به خصوصی دیده نشده و در چنین شرایطی پاس‌های متفاوت بین آمریکایی‌ها، اسرائیلیا شاید این احساس رو در طرف
ایرانی به وجود آورده باشه که به هر حال خطر جنگ ممکنه خیلی بهش نزدیک نباشه. اما صحبت‌های امروز آقای نتانیاهو بازم داره میگه که اگر لازم باشه برای حفظ اسرائیل از هیچ نوع عملیاتی فروگذار نخواهند بود. حتی نگرانی افزایش جنگ منطقه را پاسخ داده و گفته عملیات محدود و دقیق خواهد بود که جنگ رو گسترش نده. ممنونم از تو اردوان روزبه در استودیو ما از واشنگتن. مهر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو به ما پیوسته. آقای جاودانفر، این مذاکرات ایران و آمریکا هم شبیه رولر کوستر یا ترن هوایی شده. تا همین چند هفته پیش امیدها بسیار زیاد بود، الان دوباره حرف تا از احتمال رویارویی هست به خصوص از سمت اسرائیلی ها. چطور میبینید شما در آستانه رویارویی هستیم؟ تقاضای آمریکا برای توقف و برچیده شدن کامل برنامه غنیسازی ایران این مذاکرات رو وارد یک مرحله جدید کرده، وارد یک بحران جدیدی کرده. چون به نظر میاد که تا الان حکومت در ایران این انتظار رو نداشتن که آمریکایی‌ها، همون آقای ترامپی که از برنامه اصلا از اول از برجام خارج شد، حالا بیاد بگه که بله حالا من میخوام، حالا که نه اینکه فقط خارج شدم از برجام، من از شما انتظار دارم که تمام برنامه غنیسازی رو جمع بکنید و این برای حکومت یک مسئله، یک خط قرمز هستش و به نظر میاد که واقعا الان داریم با یک بحران مواجه میشیم. البته در اسرائیل همیشه این تقاضا بوده که در برنامه اتمی، برنامه غنیسازی به خصوص بحثی برچیده بشه و کم کسایی که مثلا حمایت میکردن از برنامه غنیسازی محدود برای حکومت مانند بنده، بعد از 7 اکتبر، حمله 7 اکتبر و حمایت رهبر ایران و اینکه ایشون گفتن که بازو و پیشانی طراحان این قتل عام رو بایستی بوسید، به این نتیجه رسیدیم که نه دیگه واقعا هیچ وقت نمیشه با همچین حکومتی کنار اومد و اجازه داد که حتی برنامه غنیسازی داشته باشه. پس الان به نظر میاد که موضع آمریکا و موضع اسرائیل بسیار نزدیکه. آمریکا هم نمیخواد برنامه جمهوری اسلامی ایران برنامه غنیسازی داشته باشه و این به خاطر اینکه ما داریم نزدیک میشیم به نظر میاد به یک بحران در مذاکرات. این خبر به نظر من درز داده شده که بله، که اگر که اسرائیل حاضر حمله بکنه برای اینکه فشار بیاد روی جمهوری اسلامی ایران و برای اینکه بدونه که اگر واقعا این مذاکره ها کاملا به هم بخوره و این به خاطر جمهوری اسلامی باشه، گزینه نظامی دوباره هنوز روی میز هستش. به نظرتون فقط تهدید برای استفاده در مذاکرات یا واقعا دست به ماشه هستن؟ نه، به نظر من در حال حاضر تهدیده. همیشه دست رو ماشه بودن ولی اینکه چرا الان ما اینا داریم میشنویم، به نظر شخصی من به خاطر این همین بحران جدیدی هستش که در مذاکرات با اون مواجه خواهیم شد و این کاملا مسئله الان خیلی مسئله بحرانی هستش برای جمهوری اسلامی ایران. ما میبینیم که الان مسئله برق به کجا رسیده که الان بچه مدرسه یا بعد ساعت 6 صبح برن مدرسه، پدر مادر ایرانی که تا زیر فشار تورم و آلودگی هوا و مشکلات متعدد دیگه داره خورد میشه. حالا خب هر صبح ساعت 4 صبح بیدار بشه تا بچه‌اش ساعت 6 برسن، ساعت 6 مدرسه شروع بکنن به خاطر اینکه حکومت ولایت فقیه حتی نمیتونه برق کافی برای کشورش تامین بکنه، برای مردمش تامین بکنه. در چنین شرایطی آقای خامنه‌ای به احتمال زیاد میترسه که اگر عقب نشینی نشون بده در مذاکرات با آمریکا، واقعا میتونه براش گرون تموم بشه، چون مردم ایران واقعا دیگه هر کمی هم که با حکومت بودن الان تعدادشون داره کمتر میشه و این فشار رو روی آقای خامنه‌ای زیادتر میکنه که در حال حاضر انعطاف پذیری نشون نده در مذاکرات به خاطر وضعیت بحرانی حکومت بین مردم ایران، به خصوص هم به خاطر بحران تولید انرژی در ایران. پس این به نظر من باعث خواهد شد که شاید حتی در آینده ما شاهد این باشیم که جمهوری اسلامی از مذاکرات خارج بشه و همیشه این گزینه نظامی اسرائیل میتونه از اون استفاده بشه برای متقاعد کردن رهبر ایران برای بازگشت به مذاکرات و انعطاف پذیری نشان دادن. در مجموع اگه بخوام بگم الان واقعا 2 تهدید بسیار بزرگی برای حکومت در ایران وجود داره. یکی گفتن نه
به مذاکرات و مواجه شدن با نیروی هوایی اسرائیل و اینکه اگر بگم بله و تمام شرایط آمریکا رو قبول بکنن، اون هم در ایران به خاطر اینکه اکثریت مردم ایران با حکومت مخالفن به عنوان یک عقب نشینی دیده میشه و میتونه تشویق بکنه مردم رو برای اینکه بیشتر با حکومت مواجه باشن. ممنونم از شما. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو. با ادامه قحطی در غزه و حملات اسرائیل به این منطقه، جامعه جهانی با محکومیت شدید این حملات خواستار توقف فوری درگیری‌ها و ارسال کمک‌های بشردوستانه شده. بریتانیا، فرانسه و کانادا در بیانیه مشترک عملیات نظامی اسرائیل رو که به کشته شدن صدها فلسطینی در روزهای اخیر از جمله در حمله به جابلیا منجر شده محکوم کرده و خواهان توقف عملیات اسرائیل شدند. همزمان با درخواست پاپ لئون 14 برای ورود کمک‌های بشردوستانه کافی به غزه، برنامه جهانی غزه میگه تقریباً کل جمعیت غزه در بحران غذایی به سر میبرند و 1/4 جمعیت با خطر قحطی روبروه. حدود 80 روز است که نوار غزه به طور کامل تحت محاصره قرار دارد. ارزیابی ما نشان می‌دهد نزدیک 2,100,000 نفر در غزه در بحران غذایی به سر میبرند و 1/4 جمعیت این منطقه در معرض خطر قحطی قرار دارد. مریم رحمتی خبرنگارمون از نیویورک به ما پیوسته. مریم، به نظر شرایط اینقدر بحرانیه که حتی بعضی از مهمترین متحدان اروپایی اسرائیل هم صداشون در اومده. یعنی با هر لحظه‌ای که میگذره فرداد داره وضعیت انسانی در نوار غزه وخیم‌تر میشه. قبلا میدونیم که اسرائیل گفته بود که اجازه ورود کامیون‌های کمک‌های بشردوستانه به نوار غزه رو داده بعد از 11 هفته کامل که محاصره بود نوار غزه و هیچ کامیون کمک‌های بشردوستانه وارد غزه نمیشد. اما سازمان ملل میگه با اینکه اجازه این چند کامیون داده شده، اما هنوز هم این کمک‌ها و این محموله ها به دست مردم نرسیده. مثلا روز دوشنبه 5 کامیون حامل کمک های بشردوستانه وارد غزه شده، 93 کامیون هم روز سه‌شنبه. اما سازمان ملل میگه این کمک ها به دست مردم در نوار غزه نرسیده و این کمک ها همچنان در منطقه بارگیری در گذرگاه کریم شالوم متوقف شدن، چرا که انقدر همه جای غزه ناامن هست که کارمندان سازمان ملل نمیتونن این کمک ها رو به دست مردم برسونن. همین دقایقی قبل بود که دوباره اسرائیل اعلام کرد که اجازه 100 کامیون دیگه هم از کمک‌های بشردوستانه رو داده که وارد نوار غزه بشه، ولی دوباره مقامات سازمان ملل اعلام کردن که ورود کمک‌های بشردوستانه به غزه کافی نیست، چرا که رسوندن این کمک‌ها به دست مردم موضوع اصلیه. در حال حاضر اسرائیل میدونیم که حملات خودش رو به تمام نوار غزه گسترش داده و همه جا در حال درگیری هستن در حال حاضر و به همین دلیل هست که این کمک ها سخته که بتونن به دست مردم یا نانوایی ها برسن. در حال حاضر مردم در پناهگاه ها، بیمارستان ها و دیگر مناطق با کمبود شدید غذا، دارو و آب آشامیدنی مواجهن. در بیمارستان اندونزی در شمال غزه بیماران و کادر درمان در محاصره‌اند. سازمان های امدادی از جمله برنامه جهانی غذا هشدار داده که ورود محدود کمک ها به هیچ وجه پاسخگوی نیازهای مردم در این باریکه نیست. در واکنش به این بحران فشارهای دیپلماتیک همونطور که تو گفتی به اسرائیل به شکل بی سابقه افزایش پیدا کرده. دولت بریتانیا مذاکرات تجاری خودش رو با اسرائیل تعلیق کرده. وزیر خارجه بریتانیا گفته عملیات نظامی در غزه غیر اخلاقی و غیر قابل توجیه هستند. نخست وزیر بریتانیا هم گفته که از تصمیم اسرائیل بر تشدید حملات نظامی وحشت زده شده. اتحادیه اروپا هم اعلام کرده که در
حال بازنگری در روابط اقتصادی خودش با اسرائیل هستش. همچنین جنی چپمن معاون وزارت توسعه بریتانیا میگه اسرائیل در غزه از گرسنگی به عنوان سلاح جنگی استفاده میکنه. همچنین باید بگم که دیروز ارتش اسرائیل به سوی یک کاروان دیپلماتیک در شهر جنین در کرانه باختری تیراندازی کرده که این کاروان شامل نمایندگانی از کشورهای فرانسه، آلمان، ایرلند، ترکیه، هلند و همچنین پرتغال و مصر بودند. و همچنین باید بگم که این موضوع هم فشارهای دیپلماتیک بر اسرائیل رو افزایش داده و این کشورها خواستار توزیع اسرائیل شدن که چرا باید به سمت کاروان دیپلماتیک در کرانه باختری شلیک بشه. میدونیم که در کرانه باختری هم در حال حاضر وضعیت نامناسب هست و برخی از کشورهای اروپایی گفتن که میخوان که بعضی از افراد، کسانی که ستلر هستند و دارن اونجا علیه فلسطینیان در واقع به اونا شلیک میکنن یا اونا رو از خونه هاشون بیرون میکنن، قرار هست که اونا رو تحریم بکنن. به هر لحظه داره این فشار جهانی افزایش پیدا بکنه. اینجا در آمریکا هم دونالد ترامپ گفته شده، از رسانه‌های آمریکا میگن که دونالد ترامپ هر لحظه داره نارضایتی‌هاش با اسرائیل افزایش پیدا میکنه. به هر حال باید منتظر خبرهای بیشتر باشیم و ببینیم که این وضعیت وخیم بشردوستانه در نوار غزه به کجا میرسه. فرداد. ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگارمون در نیویورک. با وجود اعلام آتشبس میان هند و پاکستان، تنش‌ها در امتداد خط کنترل کشمیر همچنان بالاست و هر لحظه احتمال بازگشت به درگیری وجود داره. مقامات هندی میگن آماده هر نوع واکنش در برابر تهدیدات بوده و حملات نظامیشون رو علیه اهداف به گفته اونها تروریستی در پاکستان به طور موقتی متوقف کردن. نجیب پاسون گزارش میده. گشتزنی سربازان هندی در خط کنترل. خطی که کشمیر را با دو قسمت تقسیم کرده است. اینجا در کشمیر تحت حاکمیت هند، سربازان هندی در حال اجرای تمرینات در نزدیکی خط کنترل هستند. بعضی از آنها سلاح‌های خود را به سمت پاکستان نشانه گرفته و کوچکترین تحرکات را زیر نظر دارند. منطقه کنترل که با انواع حصارهای سیم خاردار و تکنولوژی‌های پیشرفته کنترل می شود. جیسا که آپ دیکھ سکتے ہیں انڈین آرمی همانطور که می‌بینید ارتش هند سیستم‌های نظارتی زمینی و هوایی پیشرفته‌ای دارد که می‌توانیم با آنها روز شب و در هر فصلی خط کنترل را زیر نظر داشته باشیم. با گشت‌زنی و کمین تضمین می‌کنیم که هیچ کس نمی‌تواند از خط کنترل نفوذ کند. نیروهای امنیتی هند در اینجا سیستم‌های نظارتی و سلاح‌ها را نیز به نمایش گذاشته که اخیراً در جنگ با پاکستان از آنها استفاده شده. سربازان هندی میگویند این سلاح‌ها برای مقابله با تهدیدات خط کنترل طراحی شده و میتواند به آسانی اهداف را نابود کند. با عنوان بخشی از عملیات سندور، وقتی به ما دستور داده شد که با زیرساخت‌های تروریستی در خارج از خط کنترل درگیر شویم، نقشه‌های ما آماده بود و ما درگیر شدیم. وقتی دشمن دید که ما با دقت با آنها درگیر می‌شویم، سعی کردند مناطق توپخانه‌ای ما را هدف قرار دهند، اما موفق نشدند. تنش‌ها میان دو کشور پس از حمله افراد مسلح به سیاحان در منطقه کشمیر تحت کنترل هند بالا گرفت. درگیری پس از آن میان دو کشور آغاز شد که هند حملات هوایی گسترده را بر خاک پاکستان انجام داد. این درگیری برای 4 روز ادامه یافت. جنگ با پادرمیانی امریکا پایان یافت و دو طرف روی آتش‌بس توافق کردند. با وجود اعلام آتش‌بس، تنش‌ها میان هند و پاکستان همچنان بالاست و هر لحظه احتمال بازگشت به درگیری وجود دارد. خب با این گزارش میرسیم به پایان برنامه 24 امشب. ممنونم که همراه ما بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم دوباره ببینید. ممنون از همراهیتون. تا برنامه بعدی، بدرود.